مؤسسه ام ابیها در شهر مقدس کربلا خبر داد مشروع بیانات آیت الله العظما شیرازی در 28 صفر الاحزان 1441 قمری در 5000 نسخه چاپ شده است. این کتاب با عنوان آرزوهای برباد رفته به زبان فارسی منتشر شده است. لازم به ذکر است کتاب مذکور با همکاری مؤسسه فرهنگی مذهبی حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله در شهر مقدس کربلا چاپ شده است. مدیر روابط عمومی شرکت هواپیمایی آتا در کشور ایران از انجام پروازهای کرج نجف برای اولین بار در ایام اربعین خبر داد. وی افزود این پروازها از فرودگاه پیام البرز انجام می شود و دیگر نیازی نیست کرجی ها برای سفر به عتبات عالیات در ایام اربعین حسینی به فرودگاه بین المللی تهران مراجعه کنند. وی ادامه داد 4 پرواز رفت و برگشت از فرودگاه پیام کرج به مقصد نجف انجام می شود که در روزهای 23, 25, 28 و 30 شهریور به صورت کرج نجف کرج خواهد بود. وزارت حمل و نقل عراق روز سه‌شنبه با صدور اطلاعیه‌ای از حضور و مشارکت 20 قطار راهن این کشور در حمل و نقل زائران اربعین حسینی خبر داد. مدیر کل شرکت راهن عراق طالب جواد الحسینی در این باره گفت جلسه‌ای به ریاست وزیر حمل و نقل برای تدوین برنامه اربعین برگزار شد و بر اساس تصمیم گرفته شده این 20 قطار در 3 محور متمرکز هستند که محور اول شامل جاده بغداد به شهر مقدس کربلا، محور دوم بازار سوق و شیوخ، ناصریه و دیوانیه به شهر مقدس کربلا و محور سوم از استان بصره تا شهر مقدس کربلا و بالعکس خواهم بود. دولت عراق روز سه‌شنبه 3 میلیارد دینار اعتبار به منظور حمایت از زیارت اربعین امام حسین علیه السلام به شهر مقدس کربلا اختصاص داد. دولت عراق در بیانیه ای اعلام کرد با اصلاح بند اول تصمیم شورای وزیران برای سال 2022 میلادی و اختصاص 3 میلیارد دینار به شهر مقدس کربلا برای حمایت از زیارت اربعین امام حسین علیه السلام موافقت شد. موکب حسینیه قصر الزهرا سلام الله علیها از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دامزلو در شهر مقدس کاظمین در سال روز شهادت حضرت امام حسن مجتبی علیه السلام به خدمت رسانی به زائران حرم مطهر حضرت شریفه بنت الحسن سلام الله علیه ما پرداخت. این موکب با استقرار در جوار این حرم مطهر با بیش از 1 تن ماهی از زائران حضرت شریفه سلام الله علیها که به طبیب اهل بیت علیهم السلام مشهور هستند پذیرایی کرد. بخش توسعه و توانبخشی اجتماعی جوانان وابسته به آستان مقدس حسینی از طرح ویژه این بخش برای خدمت به زائران اربعین خبر داد. خبرگزاری نون عراق به نقل از زکی کامل التمیمی رئیس این بخش نوشت این بخش همچون سالهای گذشته از روز اول ماه محرم الحرام برای ارائه تمامی خدمات بهداشتی و درمانی و کمک به زائران امام حسین علیه السلام آماده بوده است. سازمان ملل میگوید بیش از 700 کودک به دلیل سوء تغذیه در سومالی جان خود را از دست دادند. خبرگزاری رویترز گزارش داد یک روز پس از هشدار سازمان جهانی غذا مبنی بر اینکه بخشای از سومالی در ماهای آینده دچار قحطی خواهند شد، صندوق کودکان ملل متحد یونیسف در گزارش اعلام کرد که صدها کودک به دلیل سوء تغذیه در سراسر سومالی جان خود را از دست دادند.